داداش فراز، یه چیزی یادم رفت، اومدم ببرمش. زن داداش کو؟ نیست، نیومد. به من گفته بود که میاد. دلش نخواست بیاد. اونو ولش کن. تو بگو، حالت خوبه؟ آره خوبم داداش. به من نگو برادر، فقط بگو فراز. شما واسه مریم مثل برادرید. یه بار بهت خب گفتم که من برادرت نیستم. این حرفا چیه میزنین؟ مگه این چه مشکلی داره؟ خب برادرت نیستم. مگه دیوونه شدین؟ برین کنار، میخوام برم. میگم برین کنار. دستمو ول کن. ولم کن. دارم میگم دستمو ول کن. من منتظرش بودم که بیاد دنبالم. گفتم که برا زویا من از عمد نکردم. من داداش فراز با من حس ششمم به میگفت یه اتفاقی میفته. تقصیر من نیست. میتونم قسم بخورم. تو برای چی اومدی اینجا؟ از اینجا برو. من هیچ کاری نکردم. گفتم از اینجا برو. میگم از اینجا برو. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा